از یه فوبیای کودکی و ترس از غرق شدن تو دریا شروع شد. همیشه گوشه ذهنم رو درگیر خودش کرده بود. تا اینکه چند سال پیش تصمیم گرفتم آموزش شنا برم. همه چیز خوب پیش میرفت تا میانه دوره که قبل از جلسه ما مسابقه بود و طناب مرز عمیق رو باز کرده بودم. همینجور که واسه خودم شنا می‌کردم، کج رفتم تو عمیق. نزدیک دیواره که رسیدم خسته شدم و پیش خودم گفتم 1-2 متر رو دیگه راه میرم. که دیدم پام به کف استخر نمیرسه. یهو آدرنالینم چسبید به سقف و هرچی دست و پا می‌زدم جلو نمیرفتم. خلاصه با کمک غریق نجات از آب بیرون اومدم. ترسم بیشتر شد تا آخرین جلسه که تصادفی مربی منو سپرد به مربی دیگه که باعث شد تو همون یه جلسه ترس از آبم ریخت. ولی کماکان خواب غرق شدن تو دریا رو می‌دیدم. راجبش مطالعه کردم. اولین قدم برای رهایی از فوبیا و ترس پذیرفتن و قایم نکردن ترس و بعد پیدا کردن ریشه ترس بود که یهو تو اتاق فکر یادم افتاد که تو بچگی پشت سد زاینده رود که میرفتیم یکی غرق شده بود. مرحله بعدی صحبت کردن با دیگران راجع به ترسته، البته نه با هر کسی. مرحله بعدی قدم به قدم روبرویی با ترساته. امسال برنامه‌ریزی کردم که نه تنها وسط دریا شنا کنم بلکه دنیای زیبای زیر آب رو هم با چشای خودم ببینم و این یعنی دوره غواصی و پیش نیاز شنای حرفه‌ای و آمادگی جسمانی بود. پس با کمک شایان مربی خوبم شروع کردم و با کمک آقای شهدوستی مربی بی‌نظیرم دوره غواصی رو گذروندم. اکثر هم دوره هم جوان‌تر آتش نشان و عضو هلال احمر بودن و هر جلسه با شنا از ساحل تا 100 متری شروع می‌شد و بعد سوار قایق تا محل دایو. به سرعت تجهیز می‌شدیم و شیرجه در آب و با اکولایز مداوم فشار گوشت رو برمی داشتیم و می‌رفتیم تا کف دریا. زانو می‌زدیم تا بقیه گروه بهمون ملحق بشن. بعد تمرینات برداشتن گذاشتن ریگلاتور، ماسک و بیسیلی رو انجام می‌دادیم. بار اول فوق‌العاده استرس داشتم. ماسک رو که برداشتم با هوایی که تو ماسک دادم آبش کامل تخلیه نشد و آب رفت تو دماغم. یهو هول کردم خودم رو باختم. فقط می‌خواستم جونم رو نجات بدم. با اشاره مربی به سرعت به سطح اومدم. مربی هم اومد، آرومم کرد و دوباره برگشتیم پایین. این بار ریلکس‌تر شدم و ادامه دادم. استرس همیشه هست، به خصوص عمق زیاد که میری. هول شدن و یه اشتباه کوچیک ممکنه به قیمت یه عارضه یا جونت تموم بشه، چون هر 10 متر یه اتمسفر فشار به بدنت بیشتر میشه و بدون ایستگاه فشار و یهو بیای بالا شش‌های جمع شدی یهو باز میشه و تمام. غواصی به ظاهر کار ساده ای میاد ولی خیلی مسائل رو باید بدونی. مثلا اینکه هر چقدر زمان و عمق بیشتری بری فشار و حجم دی اکسید کربن و نیتروژن تو بدنت زیاد میشه که باعث مستی نیتروژن و انسداد رگ‌ها و مسمومیت و از هوش رفتن و غرق شدن میشه. پس حتما طبق جدول برداشت فشار یا کامپیوتر غواصی باید دایو رفت. یه مورد دیگه که باید مراقبش باشی دمای بدنته. کاهش دما، هیپودرمیا و افزایش دما، هایپرترمیا رو در پی داره. تو مستندها برای عکاسی و فیلم برداری یه صفحه وایت بالانس میبرن، چون از عمق 5 متری رنگ قرمز، 10 متری نارنجی، 12 متری زرد و به همین ترتیب 20 متری سبز و 22 متری آبی از طیف رنگ‌ها حذف میشه و از 30 متری به بعد همه چیز خاکستری میشه. مورد دیگه که خطرش کمتر از بقیه است موجودات دریاییه. برخلاف تصور تا حالا گزارش حمله کوسه تو خلیج همیشه فارس رخ نداده، ولی تا دلت بخواد عروس دریایی، ژلفیش، سفره ماهی و ستاره دریایی است که باید خیلی مراقبشون باشی. ما چندین جای مختلف دایو داشتیم و زیست بوم همشون به خاطر آلودگی از بین رفته بود. مرجاناش عین صخره باعث زخمی شدنمون میشد. دریازدگی آب شور خوردنم که دیگه نگم برم. البته از حق نگذریم جذابیت‌های خودش هم داشت، مثلا دیدن موجودات دریایی از نزدیک، دنبال کردن ماهی‌ها، ولی قشنگترینش اونجا بود که داری به سطح آب نزدیک میشی و ترکیب نور خورشید و حباب‌های هوا یه صحنه فوق‌العاده جذاب رو برات میسازه. در کل یه تجربه عالی بود. کلی دوستای باحال پیدا کردم و از همه مهمتر فوبیایی که دیگه ازش خبری نبود. من خواستم و تونستم به این ترسم غلبه کنم. پس اگر تو هم بخوای قطعاً میشه. اینم مدرک غواصی. تا بعد.